درود بر شما یاران همراه به ویدیو دیگری از عرفان، متافیزیک و ماورا خوش آمدین. لطفا این ویدیوها رو به ترتیب ببینید، فایل مقدماتی رو حتما گوش کنید برای اینکه توالی ویدیوها لازم هست که مفاهیم درک بشن. در ویدیوهای قبلی اشاره کردیم به ساختار مادی و ساختار غیر مادی به نام آگاهی. اگر که ما این رو غیر مادی تصور میکنیم و بیان میکنیم، به معنای غیر مادی بودن 100% هم نیست. چرا؟ چون تعریفی که ما از جهان مادی کردیم جهان این بود که تجربه پذیر بود، میشد در آزمایشگاه باهاش کار کرد. اگر که الان نمیشه در آزمایشگاه با اون متریال کار کرد، حالا متریال هم که من میگم، ببینید من مجبورم که از کلماتی استفاده بکنم که قابل فهم باشه. با اون واحد آگاهی نمیشه کار کرد. این به این معنا نیست که در آینده همچنین چیزی ممکن نخواهد بود. یه زمانی دانش انسان در حد دید ظاهری او بود، به کمک حواس بدون ابزار خودش چیزهایی رو میدید، میسنجید و یک تعریفی از دنیا داشت، یک تعریفی از جهان پیرامون خودش داشت. بعد ابزار دقیق ساخت و تونست دقیق تر ببینه، تونست دقیق تر بشنوه، تونست دقیق تر حس کنه و هر بار که اینها بر دقتشون افزوده میشد، دامنه جهان فیزیکی به یک نحوی شاید بگیم عمق بیشتری پیدا میکرد و چیزهای جدیدی رو ضمیمه خودش میکرد که وجود داشتن پیش از آن، ولی به واسطه محدودیت در قوای ادراکی ما قابل درک نبودن. بنابراین همونطور که من در ویدیوی اول یا دوم گفتم، جهان فیزیکی ما روز به روز گسترش پیدا میکنه و خدایان باوری ما، از خدای خورشید و آب و باد و ماه و گرفته تا بعد پدیده هایی که امروز برای ما شاید جنبه های ناشناخته دارند، آرام آرام اینها هر کدوم کشف میشن و ضمیمه اون جهان مادی ما خواهند شد. بنابراین اگر ما از آگاهی صحبت میکنیم، این رو میتونیم امیدوار باشیم که در فاصله زمانی کوتاهی، شاید کمتر از، حتی اگر بخوام زمان دقیق بدم، شاید کمتر از 20 سال، ما به سرعت قادر خواهیم بود که این مقیاس ها رو ایجاد بکنیم، توانایی تجربه پذیری اونها رو داشته باشیم و همینطور که امروز پرواز در آسمان برای ما یک چیز عادی شده و زمانی یک کار نشد و عجیب و غریب بود، این هم همینطور ساده بشه و قابل درک و فهم بشه. و اگر این اتفاق بیفته، رویکرد بشر بسیار متفاوت خواهد بود و دیگه قادر نخواهد بود و نخواهد خواست که این مسیر رو که الان در حال ادامه دادن هست ادامه بده. یعنی یک نقطه عطفی در زندگی بشر رو خواهد داد. کما اونهایی که این رو حس کردن، نگاهشون به دنیا متفاوت هست و دنیا رو جور دیگری میبینن، هرچند که در اقلیت بسیار خردی هستند، اما باور زندگی اونها به گونه دیگر هست. پس انسان ابتدا شکل ظاهر رو دید، بعد پی به وجود مولکول ها و اتم ها برد و بعد هسته اتم ها رو هم شکافت و عمیق‌تر پایین رفت و دنیای امروز ما دنیای کوانتومی است که حالا من خیلی نه متخصص هستم در اون زمینه که بخوام صحبت بکنم و نه شامل بحث من میشه، اما این اشاره لازم هست که وقتی جهان رو کوانتومی شما ببینین، بسیار متفاوت هست از اون جهانی که چشم ظاهر ما میدید و تفسیر میکرد و مبتنی بر اونها
نتیجه میگرفت و تئوری میداد، نظریه میساخت، امتحان میکرد. امروز قطعا نگاه انسان به جهان پیرامون خودش متفاوت است. اگر انسان عمیق‌تر بره به لایه‌های خواهد رسید که در اونجا آگاهی هست و این لایه‌های آگاهی بسیار متفاوت‌تر عمل می‌کنند از اون چه که دنیای مولکولی و اتمی و کوانتومی کار می‌کردن و این به خودی خود بسیاری چیزها رو باطل میکنه و نیازمند این خواهد بود که تعاریف جدیدی مبتنی بر اونها ایجاد بشه. در دنیای آگاهی همه چیز به هم مرتبط هست و اون دریای آگاهی یک دریای متصل و یگانه‌ای هست که هرچند که تعریف پذیر نیست اما قابل تجربه و در شرایط خاصی قابل ادراک هست و هر لحظه مبتنی بر اون که چه کسی، چه چیزی، چه پدیده‌ای از اون تجلی کرده نوعی ادراک خاص رو ایجاد میکنه و این ادراک خاص اثر خودش رو بر تمام اون دریای آگاهی به جا میذاره و همزمان همه چیز دیگر در اون دریا متصل و مبتنی بر اون به داد و ستد با این برمیخیزند و به محض اینکه یک چیز دیگری، یک پدیده دیگری، یک موجودیت دیگری، یک آفریده دیگری، یک خلق دیگری، هر چیزی، نمیدونم اسم اینها رو چه بگذارم، به محض اینکه او متأثر میشه از این پدیده اول ما، مجددا همه چیز در آن واحد از اون تأثیر میپذیره و یک بروز رسانی کامل دیگه در تمام اون اقیانوس بزرگ روی میده و این لحظه به لحظه، شاید لحظه عدد خیلی بزرگی باشه، در کسر کوچکی از اون چه که ما زمان باور میکنیم و میشناسیم و درک میکنیم، یا شاید گفت حتی به نوعی قابل درک نیست، برای اینکه انقدر سریع هست، همه چیز مرتبط با هم بروز میشه و مجددا در لحظه بعد، در ثانیه بعد، در کسری از ثانیه بعد با یک دریای جدیدی از آگاهی رو در رو هستیم یا در اون قرار داریم که هیچ چیزش همون دریای قبلی نیست و تفاوت کرده و الان به عنوان یک پدیده جدید، یک موجودیت جدید، یک باور جدید، یک ادراک جدید در اون قرار داریم و به محض اینکه این لحظه رو هم درک کنیم باز همه چیز تغییر میکنه و این چرخه مدام در حال شدن و بودن و نمود پیدا کردن هست و لحظه ای قرار نمیگیره و آرامش نداره. جوش و خروشی هست در واقع که در اون دریا صورت میگیره. بخواید تصور ذهنی داشته باشید اینکه یک دیگه بزرگی در حال جوشش باشه با یک حرارت زیادی، همه چیز در حال تغییر و تحول هست، از آب به بخار، از بخار به آب، از مکانی به مکان دیگه، از جایی به جای دیگه و هر کدوم اون ذرات داخل اون دیگ به بقیه ذرات اثر میگذارن و مجددا ازشون اثر میگیرن. چنین واقعی در حال وقوع هست و این فارغ از اون چیزی است که ما حس میکنیم. ما وابسته به زمان و آگاه به زمان فرصت این رو پیدا نمی کنیم که چنین چیزی رو به خودی خود تجربه بکنیم و اون چیزی که ما میبینیم یک وهله، یک فریم از این گردش بسیار بزرگ و یک بروز شدن بسیار بزرگی است که در واقع در هر آنی انجام میشه، اما در کنار هم قرار گرفتن آنها
با محدودیت فضای ادراکی که ما داریم یک جهان یک نواختی رو برای ما پدیدار میکنه که همین جهان ملموس ما میشه و ما به اون عادت میکنیم و بعضا اون رو کسل کننده و یک نواخت حتی تصور میکنیم، در حالی که این سر ناخنی از اون اقیانوس بزرگ هم نیست، اقیانوسی که در هیچ کجای اون سکون و ایستایی هیچ جایی نداره و به صورت یکسره در حال جوش و خروش است. ممنون که توجه کردین. در ویدیوهای بعدی در خدمت شما خواهم بود.